دوستان سلام، به کارنکام خوش اومدید. ما اینجا لپتاپ های مختلف رو تعمیر میکنیم و نحوه انجام این کارها رو به شما نشون میدیم. تو ویدیوی امروز میخوایم یه دستگاه اپل مکبوک مدل A1278 سال 2010 رو هاردش رو عوض کنیم و یه هارد معمولی داره که میخوایم ارتقا بدیم به SSD که با این کار سرعت عمومی دستگاه بسیار افزایش پیدا میکنه. پروسه پیچیده‌ای نداره، پس با ما همراه باشید. برای دسترسی به هارد دستگاه باید درب زیر دستگاه رو برداریم. پیچ ها دور تا دور قاب بسته میشن و اکثرا ریز هستن. فقط دو تا از اونها اختلاف ارتفاع دارن که باید به یاد بیارید که از کجا باز کردید که همونجا ببندید. بعد از اینکه به وسیله بلویر توی دستگاه رو باد گرفتیم و خاکش رو از بین بردیم، اولین کاری که میکنیم جدا کردن کانکتور باتری دستگاه است. با این کار ریسک آسیب‌های ناخواسته رو به حداقل میرسونیم. بعدش میریم سراغ هارد. دو تا پیچ بالای هارد هستش که باید اونها رو باز بکنیم که مربوط به نگهدارنده هارده و وقتی اون رو در بیاریم هارد رو میتونیم برداریم. البته قبل از اینکه این کار بکنیم باید حواسمون باشه که فلت هارد پاره نشه. این فلت کانکتور هارد هستش که باید خیلی احتیاط کنیم تا آسیب نبینه. 4 تا پیچ روی هارد رو هم باز میکنیم. بعدش هارد جدید رو میاریم و اون 4 تا پیچ رو روی هارد جدید میبندیم. سوکت کانکتور ساتای هارد رو وصل میکنیم و هارد رو سر جاش میذاریم. ارتقاء هاردهای قدیمی یا HDD به SSD که Solid State Drive هستند و قطعه متحرک ندارند و IC یا حافظه هستند یک کار بسیار رایجیه تا بشه پرفورمنس عمومی دستگاه رو به طور محسوسی ارتقا داد و این جزو خدماتیه که ما در مجموعه کارنکام اون رو برای شما انجام میدیم. اگر احساس کردید این ویدیو براتون مفید بود لطفاً اون رو لایک بفرمایید. ضمناً کانال کارنکام رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگ نوتیفیکیشن کنارش رو هم بزنید تا از آپلود ویدیوهای جدید ما با خبر بشید. از اینکه وقت گذاشتید و تا اینجای ویدیو همراه ما بودید از شما ممنونیم. برای ادامه مشاهده هم میتونید یکی از این ویدیوها رو انتخاب کنید و همچنان مهمان کانال کارنکام باشید. شاد و سلامت باشید. به امید دیدار.